مسابقه بزرگ زندگانی امام ابو حنیفه رحمه الله تعالی در لیسه خصوصی ترقی بین 250 نفر از شاگردان صنف هفتم تا 12 برگزار گردید. 3 هفته قبل از امتحان کتاب‌های زندگانی امام ابو حنیفه بین شاگردان توزیع گردید و در تاریخ 22 دلو امتحان گرفته شد. ابتدا قبل از شروع امتحان استاد علیرضا پارسا استاد مکتب به جایگاه رفته و شرایط جلسه را برای شاگردان تشریح کرد. اگر یک شاگرد یک گزینه انتخاب کرد، حق انتخاب گزینه دوم نداره. اما اول خوب دقت بکنید، یک گزینه انتخاب بکنید. هر شاگردی که دو گزینه بود یا غلطگیر زده بود یا خط زده بود، او سوال از مردود غلط. بعد از آن استاد مولوی محمد یوسف عمری به جایگاه آمدند و بخش اول کتاب را برای شاگردان توضیح کردند. و بعداً اصحاب دیگر مثل سعد بن ابی وقاص، سلمان فارسی، ابو موسی اشعری، عبدالله ابن اوفا، اینا هم به شهر کوفه آمدن و اینجا زندگی خود را ادامه دادند و با آمدن اینها علم در شهر کوفه بسیار رونق گرفت. بعد از ایشان استاد مولوی عبدالمالک عزیزی ادامه کتاب را به صورت خلاصه برای شاگردان تشریح دادند. در مورد حافظه حضرت امام ابو یوسف میگویند که ایشان اگر در یک مجلسی می نشستند، اگر 50 حدیث خوانده شد میشد، این 50 حدیث را کامل حفظ میشد. یعنی پیش هر استادی میرفت، استاد هر چقدر حدیث بیان میکرد، این حدیث را به یک بار شنیدن کاملا حفظ میشد. و در تاریخ 25 دلو در جلسه اعطای جوایز به شاگردان برتر امتحانات 4 ماهه لیسه خصوصی ترقی از نفرات برتر این مسابقه هم تقدیر شد.